تیتر اول امشب: سراوان به خاک و خون کشیده شده. خشم معترضان از تیراندازی نیروهای امنیتی به روی گروهی از سوختبران. امروز شماری از معترضان وارد ساختمان فرمانداری شدند. یک روز بعد از آنکه خامنه‌ای گفت اگر لازم باشد ایران تا 60% هم اورانیوم را غنی می‌کند، نتانیاهو گفته برای جلوگیری از دسترسی ایران به سلاح هسته‌ای از هیچ اقدامی دریغ نمی‌کند. و هجوم بریتانیایی‌ها برای رزرو مسافرت‌های تابستانی همزمان با بهبود نسبی وضعیت شیوع کرونا و لغو بعضی از محدودیت‌ها. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. امروز در سراوان معترضان به تیراندازی نیروهای سپاه به سوختبران به داخل ساختمان فرمانداری سراوان هجوم بردند. نیروهای انتظامی و امنیتی با استفاده از گاز اشک‌آور با معترضان درگیر شدند و تعدادی از معترضان هم بازداشت شدند. تیراندازی دیروز نیروهای سپاه بعد از اون شروع شد که رانندگان سوختبر به مسدود شدن گذرگاه مرزی اعتراض کرده بودند. بعضی منابع محلی میگن ده‌ها نفر از سوختبران کشته و زخمی شدند. شام فرمانداری سراوان 30 نفر ناحق کشته 30 نفر. محمد هادی مرعشی معاون امنیتی انتظامی استانداری سیستان و بلوچستان هم شلیک به سوختبران رو به ماموران پاکستان نسبت داده و گفته در این حادثه 2 نفر کشته و 6 نفر زخمی شدند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ رحیم بندویی، فعال سیاسی و عضو حزب مردم بلوچستان از لندن. آقای بندویی، ما امروز خیلی تلاش کردیم در منطقه با منابعمون تماس بگیریم، اینترنت قطع هست، ارتباط برقرار کردن بسیار دشوار هست. شما چه شنیدید؟ آخرین وضعیت اونجا به چه شکلی الان؟ متاسفانه همینجور فرمودید اینترنت قطع هست و در پاسخ به این کشتاری که در واقع اونجا سر مرز انجام دادن که متاسفانه کشتار مردم بلوچ روزانه امر عادی است اونجا، ولی امروز یک جا بخوان بر اساس اون کلیپی که پخش شد نزدیک 37 نفر اسم بردن ایشون بخوان بکشن، واقعا یه امر غیر عادی است و متاسفانه این جنایت روزانه اونجا ادامه داره، ولی بعدا می‌بینیم که داره تشدید میشه این جنایت. یکی از نکات بسیار مهمی که مطرح است اینه که مردم شستون یا همون شهر سراوان به دلیل خشمی که از این مسئله داشتن رفتن جلو فرمانداری اعتراض بکنن. به هر حال پس از اینکه مواجه شدن با عکس‌العمل شدید اونایی که برای نظارت می‌کردن، نگهبانی می‌کردن از فرمانداری، نهایتاً رفتن و فرمانداری تسخیر کرده و بنابراین شنیدهایی که ما شنیدیم الان در واقع مردم بلوچ نه تنها در اون شهر بلکه شهرهای مختلف هم مورد حمایت قرار گرفتن. این مردم سراوان حتی میگن در واقع جرأت کردن و رفتن حتی جایی که مقر سپاه پاسداران هست محاصره کردن، به دلیلی که تمام این مشکلاتی که الان توی اون منطقه در ارتباط با کشتار هست متاسفانه با مدیریت سپاه پاسداران، بخش مرصاد سپاه پاسداران هست. و متاسفانه یکی از نکته خیلی مهمی که لازم است مطرح بشه این است که کلا مدیریت قاچاق و فرماندهی قاچاق در کل ایران در دست سپاه پاسداران و الان اگر چنانچه این مسئله سوختبری به عنوان امر قاچاق حساب میشه، اولین قاچاق بر اتفاقا اونجا خود سپاه پاسداران است که تانکر داره اونور میبرن میفروشن و بنا به خاطر همین رقابتی که با همین جمع بسیار بیکار واقعا بلوچی که اونجا هست و راه و چاری ندارن جز اینکه برای یه مقدار بنزین ببرن اون طرف بفروشن و مواد غذایی بخرن بیارن اینور ندارن، حتی میخوان همین رو از اونها بگیرن و فقط برای خودشون رو بده. دلیلش همینه که رفتن اون معبری رو که معمولا خودشون اجازه میدادن و در مقابل رشوه مسلما اجازه میدادن که بعضی برن از اونها رو برگردن، متاسفانه رفتن همون معبر رو هم بستن. خب مردم اعتراض کردن. به خاطر اعتراضی که اونجا به خاطر اون بستن بوده برای سپاه پاسداران رگبار رسد و من شنیدم که شما اصلا میکردید که نیروهای پاکستان بوده. ما اخباری داریم که میگن حتی به اصطلاح نیروهای پاکستان از اون طرف نگاه کردن، به کمک کردن به اونایی که زخمی بودن، اونایی که بردنشون اونور مرز زخمی بودن، کمک کردن که به قول معروف مداوا بشن. در نتیجه این حرف بسیار بسیار غیر واقعی است که میگن که اون طرف به نیروهای نظامی پاکستان حمله کرد و متاسفانه این دفعه همش توسط خود سپاه پاسداران بوده و کلیپ هایی که الان مطرح شدن بسیار در دسترس از همه میتونن ببینن اونجا چه خبر هست. ممنونم از شما. رحیم بندویی، فعال سیاسی و عضو حزب مردم بلوچستان از لندن با ما.
همزمان در ایران محمد باقر قالیباف رئیس مجلس گفته که مجلس برای تعامل با دولت و حل اختلافات در مورد توافق 3 ماهه ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک کمیسیون حل اختلاف تشکیل میده. رئیس مجلس گفته تشکیل این کمیسیون در راستای سخنان رهبر جمهوری اسلامی که دیروز از مجلس و دولت خواسته بود اختلافاتشون رو حل و فصل کنند. وزیر خارجه ایران محمد جواد ظریف هم امروز گفته در اختلافات بر سر توافق هسته‌ای اول آمریکا و اروپا باید گذشته رو جبران کنند. قانون متوقف کردن اجرای پروتکل الحاقی اجرا میشه. بله، از صبح امروز این قانون اجرا شده. جای طرفین رو عوض نکنید. خاطی در این قضیه آمریکا و اروپاست. کسی که تجاوز کرده به حقوق بین الملل آمریکاست. اگر میخوان برگردن باید روش ترامپ رو متوقف بکنن. اگر ادعا دارن که روش ترامپ شکست خورده است باید متوقفش بکنن. اون وقت ما هم اقداماتمون رو برمیگردونیم. مرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌المللی ویرجینیا تک از لس آنجلس با ماست. آقای بروجردی، هر دو طرف هم آمریکا هم ایران هی سیگنال هایی میفرستن که طرف مقابل باید یک اقدامی انجام بده. از آنچه که تا اینجا دیدید به نظرتون احتمال اینکه کدام یک پا پیش بذاره جدی‌تر هست؟ عرض کنم ببینید این تصمیمی که آقای قالیباف گرفتن که کمیسیون حل اختلاف با محوریت شورای امنیت ملی برقرار بشه، به نظر من به معنی این خواهد بود که یعنی دولت برنده این جدال با مجلس هست، چون آقای صالحی به عنوان رئیس آژانس اتمی ایران بدون اجازه رهبری و شورای امنیت ملی یک چنین تصمیمی رو نمیگیره. بنابراین به نظر من آنچه که اتفاق افتاده این هست که ایران داره وقت میخره با این توافق 3 ماهه که بتونن مذاکرات رو شروع بکنن، چون اونها هم فکر میکنم میدونستن که 1 ماه برای دولت آقای بایدنی که هنوز درگیر هست با مسئله این که وزراش بتونن از کنگره امریکا تاییدیه بگیرن زمان مناسبی برای این مسئله نبوده. واقعیتش اینه که هم امریکا و هم ایران هر دوتا ببینین مسائل داخلی دارن، یعنی جناح‌های داخلی دارن که اینها میتونن سنگ اندازی بکنن، همونجوری که مجلس داره برای دولت آقای روحانی سنگ اندازی میکنه. در مورد ایران واقعا جدی هست به نظر شما، یا واقعا رهبر اگر بگه باید مذاکره بکنیم دیگه تمامه دیگه، اینطور نیست؟ نه اگر رهبر بگه که کاملا همینجوره، ولی الان مسئله این است که مجلسی ها با در نظر گرفتن این که کمتر از 3 ماه به دوره آقای روحانی باقی مونده و احتمالاً به خاطر حساب هایی که خود آقای قالیباف برای شرکت در انتخابات ریاست جمهوری دارن یک چنین مسئله ای رو مطرح میکنن. حرفای دیروز آقای خامنه ای هم که ما میتونیم غنیسازی رو تا 60% بالا ببریم، فکر میکنم یک پیامی بود به نیروهای داخلی، چون واقعیتش اینه که ایران برای تمام اون کارهای اتمی که صحبت کرده احتیاج به غنیسازی تا 60% نداره. غنیسازی 60% وقتی هست که اورانیوم استفاده میشه برای مثال در سابمارین ها اتمی که امریکا در منطقه داره، زیردریایی ها. ممنونم از شما مرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌المللی ویرجینیا تک از لس آنجلس در کالیفرنیا با ما. امروز در ایران فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران گفته آمریکا فقط باید با زبان زور باهاش صحبت کرد. اسماعیل قاآنی جانشین قاسم سلیمانی همچنین گفته اسرائیل به دلیل ترس از مقاومت ارتفاع دیوارهای بتونی دور خودش رو افزایش میده. کسی که مثل امریکا چیزی غیر از زبان زور نمیفهمد باید باش با چه زبانی صحبت کرد. مسیر مقاومت هر روز قوی‌تر شده. رژیم صهیونیستی فکر می‌کند که با تلاش‌های مذبوحانش می‌تواند مقاومت رو ضعیف کند. اگر می‌توانست مقاومت رو ضعیف کند، چرا در همین الانی که اینقدر سر صدا را انداخته بالاترین و با ارتفاع ترین دیوارهای بتونی رو داره دور خودش میکشه؟ همزمان در اسرائیل بنیامین نتانیاهو گفته هر کاری که لازم باشه انجام میده تا جمهوری اسلامی به بمب اتمی دست پیدا نکنه. این صحبت‌ها در حالی امروز گفته شده که رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای دیروز گفته بود اگر لازم باشه تا 60% هم اورانیوم رو غنی‌سازی میکنن. بخشی از صحبت‌های همین امروز نتانیاهو رو بشنویم. לא נאפשר למשטר הקיצוני והתוקפני שלכם להתחמש בנשק גרעיני. לא עשינו את מסע הדורות
של אלפי שנים חזרה לארץ ישראל כדי לאפשר למשטר ההזוי של האייתולות לסיים את סיפור התקומה של העם היהודי. עם הסכם או בלי הסכם, אנחנו נעשה הכל כדי שלא תתחמשו בנשק גרעיני. بریم به تل آویو. همکارم بابک اسحاقی از اونجا به ما پیوسته. بابک، بیشتر بهمون بگو در مورد صحبت‌های نخست وزیر اسرائیل. بله، تهدیدات متقابل ایران و اسرائیل ادامه داره و در روزهای اخیر تندتر هم شده. امروز بنیامین نتانیاهو در آستانه جشن پوریم که داستانی مذهبی هستش که به ایران هم ربط داره، گفت به کسانی که به دنبال نابودی ما هستند مانند ایران و حامیان او در خاورمیانه میگوییم که 2500 سال پیش یک ستمگر دیگر در ایران سعی در نابودی ما داشت که او شکست خورد. امروز هم ستمگر امروز ایران مطمئن باشه که شکست خواهد خورد. او گفتش که به رژیم افراطی و تهاجمی ایران اجازه دستیابی به سلاح هسته ایران نخواهد داد، چه با توافق و چه بی توافق. نتانیاهو گفتش که ما پس از هزاران سال به سرزمین اسرائیل بازگشتیم و به رژیم آیت الله ها اجازه نخواهیم داد که این رستاخیز قوم یهود را به پایان برسونند. باید بگویم فرداد که انتخابات اسرائیل یک ماه دیگه آغاز میشه و برای اولین بار مسئله ایران که تا به حال یک نوع توافق عمومی بر سر اون در اسرائیل برقرار بود وارد انتخابات هم شده و یک شکافی در این زمینه در مسائل سیاسی اسرائیل ایجاد کرده. گروهی از مقامات پیشین ارتش اسرائیل، موساد، کمیسیون انرژی اتمی، کارشناسان مسائل ایران و یک وزیر پیشین نامه‌ای به آقای بنیامین نتانیاهو نخست وزیر و همچنین بنی گانتز وزیر دفاع ارسال کردند که در اونجا از قصد جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده برای بازگشت به توافق هسته‌ای 2015 اگر ایران به تعهدات خودش عمل بکنه موافقت خودشون را اعلام کردند و گفتن که ما از این اقدام جو بایدن حمایت میکنیم. پیش از این هم اهود اولمرت نخست وزیر سابق اسرائیل هم از توافق 2015 حمایت کرده بود و این نشانی هستش که دیگر اون توافق کاملی که برقرار بود در بین احزاب اسرائیل برقرار نیستش. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل آویو. تصاویر زنده داریم از مجلس سنای آمریکا، جایی که یکی از جلسات این مجلس به بررسی یورش کنگره اختصاص داره. اگر به یاد داشته باشید 6 ژانویه بود که تعدادی از طرفداران دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در اعتراض به نتیجه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا به ساختمان کنگره یورش بردند و آرامش رو در این ساختمان به هم زدند. همین باعث شد که تلاش‌هایی برای استیضاح دوباره دونالد ترامپ هم در کنگره آمریکا به جریان بیفته، هرچند این استیضاح در نهایت به نتیجه دست کم در مجلس سنا نرسید. هرچند استیضاح انجام شد اما در سنا او رو گناهکار معرفی نکرد. در ایران واکسیناسیون علیه همهگیری کرونا از چند هفته پیش شروع شده اما انتقادات زیادی هم به همراه داشته. یه نگاهی بکنیم که وضعیت واکسیناسیون الان در جهان چطوره. تازه ترین برآوردها نشون میده که تعداد مبتلایان به بیماری کووید 19 در سراسر جهان به حدود 112 میلیون نفر و تعداد جانباختگان به حدود 2,500,000 نفر رسیده. از پارسال پژوهشگران با سرعت دست به کار شدند و چند واکسن درست کردند که اینها تا به حال تونستن تایید اضطراری سازمان جهانی بهداشت رو بگیرن. واکسن دیگری هم هست که هنوز به تایید سازمان بهداشت جهانی نرسیده ولی دیماه گذشته اداره دارو و غذای آمریکا تاییدش کرده و الان دارن ازش استفاده میکنن. در چین و روسیه هم چند واکسن دیگه ساخته شده. این نقشه جهانی آغاز واکسیناسیون در جهانه که در بیشتر کشورها از 1-2 ماه پیش شروع شده. همینطور که می‌بینید آمریکا، اسرائیل و حالا اینجا بریتانیا با سرعت در حال واکسینه کردن کل جمعیتشون هستن. چین هم واکسیناسیون رو از مدت‌ها قبل شروع کرده و میگه بیماری رو مهار کرده. در حالی که رشد اقتصادی تقریباً همه کشورهای دنیا در سال گذشته منفی بوده، رشد اقتصادی چین به سرعت به حدود 2% رسیده. اما خیلی از کشورهای فقیر نمیتونن واکسن بخرن و به همین خاطر سازمان جهانی بهداشت از طریق برنامه‌ای به اسم کوواکس تسهیلاتی برای خرید واکسن در اختیارشون گذاشته. اونا میگن تا وقتی واکسیناسیون جهانی نشه خطر همهگیری هم برطرف نمیشه. بعضی از کشورها گفتن که تا تابستون همه جمعیت یا دست کم جمعیت بزرگسالشون رو واکسینه میکنن و بعضی هم گفتن کار واکسینه کردن ممکنه تا آخر سال میلادی طول بکشه که با انتقاداتی روبرو شده.
تعداد واکسیناسیون در جهان به بیش از 212 میلیون نفر رسیده و بعضی از کشورها مثل اینجا بریتانیا و آمریکا گفتن تا اواخر تابستان همه رو واکسینه میکنن. ایران از 21 بهمن ماه واکسن روسی اسپوتنیک رو خریده و کار واکسیناسیون رو با اولویت بندی برای کادر درمانی شروع کرده. گفته شده با هند هم برای خرید واکسن به توافق رسیده. کوواکس هم قرار چند میلیون واکسن به ایران بده. معاون وزیر بهداشت ایران هم گفته تا آخر سال بیش از 1,300,000 نفر واکسینه میشن، یعنی چیزی حدود 2% جمعیت. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای غفاری، چیزی که همه دارن میگن در جامعه پزشکی به نظر میاد این هست که تا زمانی که همه واکسینه نشیم مسئولیتی در واقع قابل تصور نیست برای همه مردم دنیا. درسته، ما در وهله اول هدف همین بود که بتونیم با واکسینه کردن افراد مسن، مشخصا اگر بخوایم به برنامه استراتژیک ایران داشته اشاره بکنیم، افرادی که در خانه سالمندان هستند، پزشکان کادر درمانی که در ICU ها مشغول به کار هستند و سپس مجروحین جنگی، افراد بسیار مسن، افرادی که بیماری زمینه دارن، اینها رو ما در وهله اول بتونیم واکسینه بکنیم که جلوی بار فوت رو بگیریم. برای ایران شاید این جمعیت چیزی نزدیک به 10 میلیون باشه، همون رقم 1 میلیونی، و بعد در واقع در نهایت برسونیمش به حدی که بتونه عمده جوانان جامعه رو هم در بر بگیره، ایمنی که بتونیم واقعا مقابله بکنیم با این. چون تا وقتی این اتفاق نیفته اپیدمی به طور غیر قابل مهار میتونه در جامعه به چرخش درآید و میدونیم ایمنی با ابتلای طبیعی هم نسبت به این بیماری کرونا در واقع پایدار نخواهد بود و اون واکسیناسیون هست که اون تضمین رو به ما میده. اشاره کردید به برنامه ایران 1,300,000 نفر رو پایان سال شمسی در واقع گفته بودن واکسینه میکنن، الان شاید کمتر از 10,000 نفر واکسینه شده باشن و برای اینکه بخواد اون در واقع اون فاصله تا آخر امسال پر بشه، یعنی روزی 40 تا 50,000 نفر واکسینه باید بشن که خیلی دور از انتظاره. البته باید بگم در کشوری مثل بریتانیا الان روزانه داره 500,000 نفر 400,000 نفر واکسینه میشن، برای همین چیز دور از انتظار نیست. اما متاسفانه ایران با این رقم فاصله داره و به نظر چشم‌انداز خیلی روشنی از 2021 به ما نمیده. کار بسیار زیاد هست و واکسیناسیون عمده جمعیت هنوز باید در ایران رخ بده که انجام نشده. ماهان غفاری، متخصص همه‌گیرشناسی از آکسفورد، ممنونم از شما. اما بشتابید که غفلت موجب پشیمانی است. این حالا دیگه کم و بیش مضمون آگهی‌های تعطیلات تابستونی در بریتانیا است. از دیشب که بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا برنامه چند مرحله‌ای پایان محدودیت‌های مربوط به بیماری کرونا رو تا 31 خرداد اعلام کرد، کاروبار شرکت‌های گردشگری که تا الان کساد بوده سکه شده. مثلا ظرف دیشب تا امروز صبح 500% پیش خرید سفرهای تابستونی بزرگترین شرکت خدمات مسافرتی بریتانیا افزایش پیدا کرده. هجوم مشتریان اونقدر زیاد بوده که خیلی از این شرکت‌ها با ترافیک شدید سایت‌هاشون روبرو شدن. اینجا در استودیو همکارم بردیا افشین به ما پیوسته که فکر می‌کنم احتمالاً داره برنامه سفرش رو هم میچینه. اینقدر زندگی همه ما مختل شده، من حتی مومم نمیتونم الان کوتاه بکنم. مشخصه که فقط با ژل نگه داشتم. خودت میدونم که دست به کار شدی، خودت انجام دادی، ولی جالبه که یه عده از همین الان دست به کار شدن و دارن بلیت میگیرن برای مسافرت تابستانی. و یادآوری کنم که تو بریتانیا اواخر اردیبهشت ماه که روشن میشه که آیا مردم میتونن سفر بین المللی بکنن یا نه، اما همین برخورد محتاطانه دولت محافظه‌کار بهشون این جسارت رو داده که با دل و جرأت زیاد برن سفرهای تابستونی خودشون رو براشون برنامه‌ریزی کنن. البته زمستون، تو سرمای زمستون این ماها به صورت سنتی بریتانیایی‌ها برنامه روزهای داغ تابستونیشون رو میچینن، اما باید گفتش که مطمئن نیستن که بتونن چمدوناشون رو ببندن یا نبندن، چون که حتی از توی خود دولت، حتی پیش از روز گذشته که این طرح اعلام بشه، پیغام‌های متناقضی رسیده میشد. مثلا وزیر بهداشت میگفت سفر برید، یا وزیر راه ترابری میگفتش که سفر نرید. با این حال این پیغام‌های متناقض همچنان وجود داره و طرح بریتانیا طرح بسیار محتاطانه است، مشروط به رفتار مردم و به رفتار ویروس و جفتشون هم غیر قابل پیش بینی ان. حالا اگه اینجا همه واکسینه بشن، ممکنه مثلا کشورهای میزبان مقصدهای گردشگری بهشون اجازه بدن که با پاسپورت‌های کووید 19 به اونجا برن، اما ما نمیدونیم که آیا در کشورهای مقصد ویروس‌های جهش یافته وجود دارن یا خیر و این میتونه سوالای ناجوابی برامون باقی بذاره. نادانسته‌هامون هنوز خیلی زیاد هست. ممنونم از تو بردیا افشین اینجا در استودیو با ما. بریم به حدود 12,000 کیلومتر دورتر از اینجا، از لندن. حامد بهروان، جهانگرد و تولید کننده برنامه همسفر از بالی در اندونزی با ما. آقای بهروان، شما جای خیلی خوبی هستید، جایی که خیلی از بریتانیایی‌ها آرزو دارن الان اونجا باشن. یکی از کشورهایی که صنعت توریستش بسیار قوی هست همون
اندونزی هست. آیا اونجا دارن خودشون رو آماده میکنن برای فصلی جدید و پایان کرونا و میزبانی از مسافران؟ دارن سعی میکنن فرداد خودشون رو آماده بکنن، ولی اوضاع صنعت گردشگری بالی همچنان جالب نیست. اقتصاد بالی 80% کاملا متکی به صنعت گردشگری است. در سال 2019 بیش از 6 میلیون نفر از این جزیره دیدن کردن. این میزان یک افت 83% داشته. معمولا این زمان اینجا قلقله است، ولی الان کاملا خلوت. خیلی از مغازه ها، رستوران ها و کافه ها ورشکست شدن و دیگه هیچ وقت نمیتونن دوباره آغاز به کار بکنن. بله دارن سعی میکنن خودشون رو آماده بکنن، ولی مجهول های خیلی زیادی وجود داره. در حال حاضر هتل ها کاملا خلوت و خالی هستند. خیابان ها کاملا خالیه. یک حالت یک شهر ارواح شده. اگر سالیان پیش اینجا بودید میبینید. یک اتفاق خیلی عجیبی هم که افتاده اینه که حتی میمونهای بالی که یکی از جذابیت‌های این جزیره به حساب میان، که قبلا از گردشگرها مزد و خوراکی میگرفتن، حالا به دلیل نبود گردشگرها تقریبا مهاجمتر شدن و خشنتر شدن و این یکی از عوارض عجیب نبود گردشگر در این جزیره است. حین صحبت‌ها شما این تصاویر زیبای بالی رو هم سمت راست می‌دیدیم که فکر می‌کنم خودتون برامون فرستادید. آقای بهروان، شما به هر حال گردشگر هستید برای کار، یعنی بخشی از کارتون این هستش که سفر بکنید به کشورهای مختلف. چطور بوده این یک سال گذشته؟ تجربه عجیبی باید بوده باشه برای شما. خیلی سخته. یکی از سخت‌ترین چیزاش اینه که قوانین هی روز به روز عوض میشن. وقتی شما وارد یک کشوری میشید، شاید فرداش یکو قوانین کامل عوض بشه و یا توی اون کشور گیر بیفتید و یا اینکه سریع مجبور باشید خارج بشید. کشور بعدی میتونه قوانینش لحظه که شما در هوا هستید حتی عوض بشه و اینکه در کشورهای مختلف باید قرنطینه بکنید یه ذره کار رو خیلی سخت کرده. ولی باید در نظر داشت که حتی قبل از کووید هم کشورهایی بودن که از شما واکسن مشخصی می‌خواستن حین ورود. برای مثال من وقتی می‌خواستم از برزیل به کلمبیا برم، باید نشون میدادم که واکسن تب زرد زدم. در نتیجه شاید کم کم به یک نرمالی برگردیم، ولی یک نرمال جدید خواهد بود و مردم باید عادت بکنن که یا باید تست بدن یا باید واکسن رو زده باشن یا حین ورود به یک کشور مجبور بشن از 2 روز تا حتی 14 روز در قرنطینه باشن. ولی خب اگه اهل سفر باشید باید پیه این چیزها رو هم به تن خودتون بمالید. فعلا که به همین تصاویری که شما برامون فرستادید باید قناعت بکنیم. ممنونم. حامد بهروان، جهانگرد و تولید کننده برنامه همسفر از بالی در اندونزی با ما. بیت کوین فقط توی یک روز بیش از 10% از ارزشش رو از دست داده. بعد از صحبت‌های جنت یلن وزیر خزانه‌داری آمریکا که گفت بیت کوین برای انجام معاملات ناکارآمده و اغلب برای امور مالی غیر مجاز استفاده میشه، ارزش بیت کوین به زیر $50,000 رسید. این در حالیه که ارزش بیت کوین فقط همین 2 روز پیش با ثبت یک رکورد جدید به بیش از $58,000 رسیده بود و خیلی ها منتظر ثبت رکوردهای جدید بودند. بابک جلیلوند، کارشناس رمز ارز و فناوری بلاکچین از آمستردام با ماست. آقای جلیلوند، این بحثی که بالاخره دولت‌ها چطور با بیت کوین و رمز ارزهای دیگر تعامل خواهند کرد، خب مدت‌ها هست مطرحه. ضوابط زیادی هست برای بانک‌ها در مورد تراکنش‌هاشون که در واقع در مورد رمز ارزها نمیتونن این کار رو اعمال بکنن. فکر می‌کنید در نهایت این دعوای بین دولت‌ها و بلاکچین به کجا خواهد رسید؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بیننده‌های محترمتون. عرضم به حضورتون که در نهایت مجبور هستن که یک تعاملی رو با همدیگه داشته باشن و بتونن، در واقع دولت‌ها باید بتوانند با آپدیت کردن و بروز کردن قوانین خودشون از این تکنولوژی استفاده بکنن. این موضوع شاید تو دهه 90 خیلی در واقع در خصوص استفاده از اینترنت هم بودش این مسئله که با حضور اینترنت و در واقع با ظهور اینترنت و هجوم در واقع شرکت‌ها به سمت استفاده از این ابزار و تکنولوژی، قوانینی که قبل از اون وضع شده بود همخوانی نداشتش و دولت‌ها مجبور شدن قوانین خودشون رو بروز کنن و سعی کنن قوانین بیشتر و در واقع یا بهتری رو که همخوانی داشته باشه با این ابزار جدید وضع کنن. این اتفاق قاعدتاً برای بیت کوین و بلاکچین هم خواهد افتاد. خب این نوساناتی که حالا شما هم اشاره کردید خیلی طبیعی هست توی این بازار. بیت کوین توی سال گذشته نزدیک به 380% رشد داشته و اصلاح 20 یا 30% در یک مقطع کوتاه
امری کاملا طبیعی هستش. کما اینکه این اتفاق چند هفته پیش برای تسلا هم افتاد که آقای ایلان ماسک از ثروتمندترین فرد دنیا تبدیل به دومین نفر شدش. این اصلاحات توی هر مارکت و توی هر بازاری طبیعی هستش و در نهایت این تکنولوژی هستش که میتونه موفق باشه و جایگاه خودش رو تثبیت بکنه. ممنونم از شما بابک جالیوند، کارشناس رمز ارز و فناوری بلاکچین از آمستردام. با ما به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب با زیرنویس هم ببینید. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.